مایکل هارت نویسنده است که برای نوشتن کتاب 100 شخصیت ماندگار 28 سال وقت صرف کرد. او پس از به پایان رساندن کتابش در کنفرانسی در لندن به معرفی برجسته ترین شخصیت تاریخی پرداخت. حاضران سعی کردند با اعتراض و فریاد سخنرانی او را قطع کنند. سخنرانی که در آن حضرت محمد را چنین توصیف نمود: او کار خود را از مکه، شهری کوچک، آغاز کرد. همانجا به مردم گفت: من فرستاده خداوند برای هدایت شما هستم. آمدم تا اخلاق نیکو را در جامعه به بالاترین درجه برسانم. ابتدا فقط 4 نفر به او ایمان آوردند: همسرش، دوستش و 2 کودک دیگر. مایکل هارت در ادامه گفت: اکنون پس از گذشت 1400 سال تعداد مسلمانان بیش از 1.5 میلیارد است و این تعداد روزانه رو به افزایش است. با این وصف چون این فردی نمیتواند دروغگو باشد، چون دروغی سراغ نداریم که بیش از 1400 سال دوام بیاورد و فردی هم نمیشناسیم که بتواند 1.5 میلیارد نفر را فریب دهد. مورد دیگر این که با وجود گذشت مدت زمانی طولانی میلیون ها مسلمان وجود دارند که حاضرند به خاطر اهانت به پیامبرشان جان خود را فدا کنند. آیا یک مسیحی یا یهودی وجود دارد که این کار را به خاطر پیامبرش و یا حتی پروردگارش انجام دهد؟ از این روی حضرت محمد برجسته ترین شخصیت تاریخی به شمار می آید. درود و سلام خداوند بر او باد. در پایان این سخنرانی به احترام سرور کائنات سکوتی معنادار همه سالن کنفرانس را فرا گرفت.